افزایش می‌یابد. در مرکز زمین به علت وجود فشار زیاد و در نتیجه حرارت زیاد اجسام به حالت مایع در می‌آیند. در این بخش عناصر سنگین‌تر تجمع یافتند. در زیر پوسته خارجی زمین اجسام به حالت جامدند و با فشار تغییر شکل می‌دهند. پوسته خارجی از اجسام جامد و سنگ‌های کریستالی تشکیل شده است. سیاره زمین را می‌توان نظیر یک ارگانیسم زنده و فعال دانست که طبقات اتمسفر و لایه‌های درونی آن در تعادلی پایدار و دینامیک در ارتباط متقابل با یکدیگر میباشند. تمامی تغییرات جو، اقیانوس‌ها، پوسته و لایه‌های درونی زمین از بدو پیدایش این سیاره در ارتباط متقابل با یکدیگر انجام گرفته است. و حیات این پیچیده ترین ثمره کره خاک که در پی تغییرات و ارتباط متقابل بین جو، سطح و درون زمین اولیه پدید آمده است، خود نقش فعالی در شکل‌گیری و تغییرات بعدی این کره ایفا کرده است. آخرین لایه جو یعنی مگنتوسفر را در نظر بگیرید. این لایه تا حدود 64,000 کیلومتری زمین در طرف خورشید وسعت دارد. فکر می کنید انرژی مغناطیسی این میدان از کجا تأمین می شود؟ میدان مغناطیسی زمین در اثر جریان الکتریکی درون هسته‌ای آن ایجاد می شود. یا دقیق تر بگوییم هسته زمین نقش یک دینامو را بازی می کند که به طور دائمی در جریان است. این جریان است که باعث الغای میدان مغناطیسی فضای اطراف زمین می شود. به احتمال زیاد انرژی لازم برای ایجاد این جریان حاصل انتقال حرارت بین مواد درون زمین است که خود در اثر اختلاف دما بین طبقات مختلف زمین پدید می آید. پس می بینیم که مگنتوسفر یعنی بالاترین طبقه جو با طبقات تحتانی زمین ارتباط دارد و اصولاً پیدایش آن حاصل تبادل دائمی انرژی در درون زمین است. به عبارت دیگر امری که در طبقه هفتم آسمان واقع می شود به تحولات درونی زمین و امور داخلی آن وابسته است. اما از همه جالبتر ارتباط بین مگنتوسفر و دیگر طبقات جو زمین است. همان گونه که دیدیم جریانی دائمی از بادها و طوفان‌های خورشیدی به سمت زمین می‌وزد. این جریان دارای چنان قدرتی است که در صورت برخورد با جو می‌تواند آن را از اطراف زمین روبیده با خود ببرد. تنها مانع مگنتوسفر زمین است که چون سپری قدرتمند این بادها را از جو زمین دفع می‌کند. اگر مگنتوسفر اطراف زمین نبود، بر سر زمین همان می آمد که بر سر مریخ آمده است. تصور اغلب دانشمندان بر این است که مریخ در ابتدای پیدایش همانند زمین دارای جوی نسبتاً ضخیم بوده است. اما به علت فقدان مگنتوسفر، بادهای خورشیدی این جو را از سطح آن روبیده و کره عریان و خشک بر جای گذاشته است. بین طبقات دیگر جو و تحولات روی پوسته زمین ارتباط کامل برقرار است. می‌دانیم که 4 طبقه اوزون، اکسیژن مولکولی، اکسیژن اتمی و اکسید آزوت در اثر آزاد شدن اکسیژن طی فرایند فتوسنتز در گیاهان به وجود آمدند و اصولاً سیکل بسته‌ای از تولید و مصرف اکسیژن بین گیاهان و جو زمین وجود دارد. اگر فرایند تولید اکسیژن متوقف شود، اکسیژن جو در کمتر از 10,000 سال به صورت کامل از بین خواهد رفت. به عبارت دیگر 4 طبقه نابود خواهند شد. به این ترتیب به خوبی در میابیم که چگونه امر، وظایف و شکل عملکرد یک طبقه در رابطه کامل با امور اجزا و طبقات دیگر زمین است و چگونه به اصطلاح قرآن
امر بین آنها جاری است. آری، لطیفترین حرکات درون باکتری ها با عظیمترین تغییرات اتمسفر پیوسته و وابسته است. جن. بنابر آنچه که در سوره جن آمده، موضوع جن در رابطه با هفت آسمان مطرح می باشد. حال ببینیم جن چیست و چه رابطه‌ای با هفت آسمان دارد. جن مفهومی است که در بسیاری از آیات قرآن بدان اشاره شده است. در این باره اقوال و نظریات گوناگونی از جانب مفسران مطرح شده است، ولی تاکنون تأویلی که بتواند با تمامی آیات مربوطه سازگاری داشته و آنها را توضیح دهد عرضه نشده است. در این مستند ما جن را فقط از دیدگاه رابطه آن با هفت آسمان مورد مطالعه قرار می دهیم و تعابیر دیگر آن را در مستندهای آتی بررسی خواهیم کرد. جن به معنای پوشیده و مستور است. جنس جن بنابر آیات قرآن از آتش است. همانطور که می‌دانید ابلیس و شیطان نیز از جنیان بودند. آنها نیز از جنس آتشند. با توجه به آیات قرآن و اینکه جنس آتش از نیروی الکترومغناطیسی است، ببینیم مدل نیروی الکترومغناطیسی برای جن چگونه رابطه بین آن و هفت آسمان را که در سوره جن از آن صحبت شده روشن می‌کند. آیاتی از سوره جن حاکی از گفتگوهایی است که میان گروهی از جنیان رد و بدل می شود. حتما میپرسید اگر جن را میدان یا نیروی الکترومغناطیسی بدانیم، دیگر چطور می شود گفتگویی برای آنها تصور نمود؟ همان گونه که اشاره شد، جن در واقع مدل یا به اصطلاح قرآن متشابهی برای نیروی الکترومغناطیسی و نه خود نیروی الکترومغناطیسی است. متشابهات یا مدل‌های قرآنی همانند مدل‌هایی هستند که در علوم برای روشن کردن مفاهیم نامشهود و دور از ذهن به کار گرفته می‌شوند. و همان گونه که در علوم از زبان مدل‌ها چگونگی عملکرد پدیده‌های نامشهود بیان می‌شود، قرآن نیز از زبان متشابهات چگونگی عملکرد پدیده‌های مورد نظر خود را توضیح می‌دهد. در سوره جن نیز خداوند برای تفهیم بهتر رابطه بین نیروی الکترومغناطیسی با جو زمین از مدل جن استفاده کرده است. در این سوره جنیان یا امواج الکترومغناطیسی بازیگران تئاتری هستند که حقایق مورد نظر قرآن را در گفتگوی خود به ما می‌آموزند. از مضمون گفتگوی این بازیگران که جنیان باشند و خصوصیات هفت آسمان در میابیم که دسته‌ای از امواج الکترومغناطیسی در آسمان به گفتگو نشستند و درباره اوضاع گذشته و حال جو زمین چنین میگویند: وقتی به آسمان نزدیک شدیم، دریافتیم که پر از نگهبان و شعله آتشبار است که به شدت از آن حراست میکنند. حال آنکه در گذشته برای کسب خبر در آنجا می نشستیم، اما الان هر کس بخواهد با نفوذ در آن خبری کسب کند، شعله‌های آتشین در کمین خود می بیند. این پرتوها قبل از آغاز مرحله دوم آفرینش هفت آسمان به سادگی می توانستند به سوی زمین بروند و به اصطلاح از اوضاع زمین خبر بگیرند. اما پس از پیدایش اکسیژن در 4 طبقه پایین اتمسفر، دیگر برای این دسته از نیروهای الکترومغناطیسی امکان ورود به جو زمین از بین رفت. صحبت جنیان نیز حول این موضوع جالب و مهم است. آنها میگویند که قبلا از آسمان میگذشتیم و از اوضاع آن خبر پیدا میکردیم، اما حالا وقتی به آسمان نزدیک شدیم و آن را لمس کردیم، فهمیدیم که دیگر این کار امکان ندارد. گویی جنیان
از این تحول سر در نمی آورند و نمی دانند که بر سر اهل زمین چه آمده است. آنها در ادامه گفتگوی خود گله می کنند که ما در گذشته برای دستیابی به زمین و کسب خبر جایگاه‌ها و راه‌هایی در آسمان آن داشتیم، ولی متاسفانه امروز هر کس بخواهد گوش بجنباند و به چنین کاری دست بزند، تیر شهابی در کمین اوست. از گفتگوی جنیان چنین برمی آید که آنها از تحولات زمین و جو آن سر در نمی آورند، اما در عین حال بسیار مایلند از اوضاع خبری پیدا کنند، اما برایشان چنین امکانی وجود ندارد. قرآن در ادامه از زبان آنها چنین می‌فرماید: و ما دیگر نمی‌دانیم که آیا بر سر اهل زمین شر و فساد خواهد آمد و یا پروردگارشان برای آنها خیر و صلاح خواسته است. آری، آنها نمی‌دانند که بعد از پیدایش هفت آسمان چه سرنوشتی در انتظار اهل زمین است. این آیه و آیات بعدی به خوبی نشان می‌دهند که تنها عده‌ای از جنیان و نه همه آنها از اینکه دیگر نمی‌توانند به زمین برسند گله دارند. این دسته از جنیان مانند کسانی هستند که در اطراف دژ مستحکمی به آمد و شد مشغولند، اما اجازه ورود به قلعه را ندارند. آنان با چشمان حسرت زده خود شاهد آنند که گروه‌های دیگری به راحتی و بدون کمترین مقاومت به درون قلعه رفت آمد می‌کنند. این وضع آنها را که از داخل قلعه هیچ اطلاعی ندارند سردرگم ساخته است. آنها اصولاً از احداث حصارهای اطراف آن که دور از انتظارشان میباشد شگفت زده شدند، به خصوص که مقررات منع عبور و مرور به داخل قلعه تنها شامل این دسته خاص شده است. این گروه از جنیان همان پرتوهای ماوراء بنفشی هستند که از ورود به جو زمین منع شدند. گله و شکوه این دسته بی‌دلیل نیست، چرا که این پرتوها همانند پرتوهای نور مرئی از جنس امواج الکترومغناطیسی هستند و از این نظر تفاوتی بین آنها وجود ندارد. با این همه برای پرتوهای نور مرئی اجازه عبور از جو و دسترسی به زمین داده شده است. این ممانعت در عین حال کنجکاوی آنها را برانگیخته تا از درون این دژ سحرآمیز که ورود به آن در گذشته برای همه بدون استثناء آزاد بود سر در بیاورند. ولی این دسته پرتوهای ممنوع الورود کنجکاو به خوبی می‌دانند که هر کس الان گوش بجنباند و بخواهد از اوضاع زمین سر درآورد و خبری کسب کند، تیر شهابی در کمین اوست. از این رو از دستیابی به منظور خود ناامید می‌شوند و از بی اطلاعی خود نسبت به سرنوشت نیک یا بد اهل زمین ابراز حسرت و تأسف می‌کنند. بدین گونه قرآن در قالب مدل و نمایشنامه مفاهیم پیچیده علمی را به صورت ساده به مخاطب منتقل می‌سازد. مدل بروج و نمایشنامه جنیان همان گونه که دیدیم به صورت بسیار دقیق و در عین حال ساده چگونگی ساخت و کار جو زمین و رابطه پرتوهای الکترومغناطیسی را با آن شرح می‌دهد. نباید از یاد برد که این گفتار مربوط به 15 قرن پیش است، آن زمان که بشر هیچ اطلاعی از ساخت و کار جو زمین و پرتوهای الکترومغناطیسی نداشت. اما شاید برایتان جالب باشد که در کتب انبیاء گذشته نیز از هفت آسمان یاد شده است. به عنوان مثال در انجیل هفت آسمان را 7 طبقه می‌داند که هر یک اسم خاص خود را دارند. در مورد آسمان اول که آن را ویلون می‌نامد چنین آمده است:
این آسمان را خداوند به صورت پرده‌ای گسترده است تا اینکه بتوان در زیر گسترش آن زندگی کرد. اگرچه مفهوم هفت آسمان در فرهنگ کنونی اقوام یهود و نصارا با آنچه قرآن می‌فرماید متفاوت است، اما شباهت‌های باقی مانده گویای منشأ واحد آنها میباشد. به عنوان مثال، یهودیان بر این عقیده‌اند که بر هر آسمان فرشتگانی نگهبان میباشند که مانع عبور افراد از یک آسمان به آسمان دیگر میشوند. مدلی که از هفت آسمان عرضه شد، اگرچه روشنگر حقانیت ادعای قرآن در بیان حقایق آفرینش است، اما به هر حال برداشتی بشری از این کتاب بوده است و خالی از عیب و نقص نیست. برایندگان است که با تکیه بر اطلاعات دقیق‌تر از حقایق طبیعت این نقایص را کم کنند و درک ما را از این کتاب عمیق‌تر نمایند.